سلام علیکم دوستا. امروز باز از زندگی خو یک واقعا یک قصه را کنجکشم نقل منم. من از این چیز یاد گرفتنیه، چیز یاد گرفتنی نیه، ویشی تصمیم خودم شم. سال 2005 بود که خدا رحمت کنه باجه ما محمد علی باتور مرا گفت که عبدالله بادینی در سفارت امریکا کار منه بسیار خوب بچه همین جگو اسکول هم داده در مریاباد. مرا گفته که یکو او تر از را پیدا کو که هم درباره افغانستان خبر داشته باشه هم درباره پاکستان بیش یک لحظه گپ شپ کنی. لیکن باجی من گفت که ما نام استور دادم. بس ما خب خدازی راضی شدم که خود ٹھیکه ملاو میشی. صبح نه دیگه صبح هم ترای بغیتا 5 بجه گفتد 5 سرنا هتل مزاردی ما رفتی دیگه. خیال از ما می بود که قدمزی مرتکا یک ملاو میشی کم معلومات ما تازه در افغانستان نفوس شماری شروع شده بود، مردم شماری توسط یونما و یک دنه آمار هم در نیت چاپ شده بود، یک اندازه گیری در نیت پرینت شده بود، در نیت آمده بود که مقصد که تابال مردم شماری شده اکثریت چی از آزرایه 28% تابالی از بنی مردم شماری آزرایه. امیرم قد خود گرفتم رفتم یک دنه نقشه افغانستانم قد خود گرفته رفتم. اونجا که رفتی در لاونجی سرنا هتل اردیم چخیشتی عبدالله رخمانه میشناختم. باجه مقدسو شناخته بود دیگه. عبدالله روش که رفتی طرف یک میز یا ټیبل همون شیشتی عبدالله یک جوس برای مخواست جوس لیمو گفت باین که بوری بال بشه. ما در زندگی خو اول نه دفعه که در سرنا هتل دیگو بال طرف بالخانه شمارم یا بالنا منزل مارم. همزبیله زینا که بال شدم در آخر زینا که رسیدم یک اسکر یا سپاهی پولیس یا ازرا استا شد خوب مضبوط سلامی کرد. سر سلام علیکم خدا را شکر که گو ازرم آمد اینجا خالی دیگرو مایه. همی کم ذرا مرا انتر فکر مرا پریشان کرد که ای چری تر گفت د پوره دالیز نم فهم دمو دالیز دمو کاریدور چند کمره بود، چند اتاق بود. ککرک آدما استیا 3 پیس سوٹ دجان شیم تمام شی گفتی قومای وطن تیار سه یعنی الرٹ استیا تمام شی. مو گپ شپ کرده درو موری همی از یک اتاق یک کمره دروازه شوا شد. یک مرتکا یک قسم ماشاءالله بلند بود که سر خطا گرفته از کمره بروبر شد استقبال کرد مورا د انگلیش ویلکم کرد. همین جی قسمو چی پوت کنم ورخطا شدم کم ذره مرا لرزه گرفت که یالا یخو فوتوای زیر ما وش کدم یخو سفیر امریکای. حالی کوشش بونم که همو ورخطای خورا کم پوت کنم د زور خندانم قد باجه و قد سفیر قد عبدالله گبا شروع شد تعارف کدو یا انترودکشن یا معرفی. ما گفتم که ما نام رضا وکیل ما وقتی تا یگو سیاسی پارتی نبودم پیپلز پارتی را چند دیر مشهور خداحافظ گفته بودم. در اتحاد تاجران آزرگو ما بودم جنرال سکرتری بودم. ما خود کو معرفی کردم همون سال پیشنا سال چی
قضیه حمله بله جلوس عاشورا شده بود که ما بسیار زیاد شهید دادیم، بسیار در بیدردی بله معامله شد و ما هم همونجا اثبات کردیم که از ما کده ناترس قوم، از ما کده دلیر قوم، شجاع قوم دیگه کس نیه. خب وقتی که بله آدم آمد و پس پشت قصه دیگه چیز اونا الکو مقصد همون ټیم کې مو چې قص بهادری چې قص دلیری باوجود از کلان حمله مو درس مقطع خوردی خلاصه جلوس خورا طبق معمول پیش بود باوجود یک قص کنو شهید دادو. خب بعد از این قضیه عاشورا اینمی مرتکام دا مده یاد منیه کی 11 ماه بعد هم دا کی 10 ماه بعد هم دا همزی قضیه عاشورا بعد این خود خو معرفی کرد که ما قونسل جنرال امریکا یم د کراچی دفتر ما یم خو یک گبره بریشم باید بگم امریکا که است دو دانه سفارتخانه د اصطلاح عام داره. سفارتخانه اسلام آباد چی که است مسئولیتی خیبر پختونخوا قد پنجاب د گردون چیا و سفارتخانه کراچی مسئولیتی بلوچستان و سندھ د گردون چیا دیگه. سوال جواب خو قدر شد. اول از این پرسان کرد که شما از کدام قومین؟ ما گفتم که مو از نگاه قیافه، از نگاه استقان شناسی مو ترک مغولی و او درباره مغولا زیاد مطالعه داشت و مغولا بسیار دلیر، مغولا جنگجویه، مغولا که است هر کدام شی هست داره و همین طرح قصه ها قدر شد. درباره اوضاع پاکستان پرسان کرد، درباره اوضاع افغانستان پرسان کرد. بسیار اهم گواهی قوما ویدیو مارچ خس کلان شنه ما قنجقه شما درباره پاکستان هم پرسان کرد که روزگار شم چی رقم ما کمالا دمی روزا دیگه نه این چندین واقعی که بلیز مو شده پارسال دا عاشورا هم شد مو کشتار هدفمند یا تارگت کلینگ مو ادامه داره. خوب وجوهات چی پرسان کرد و زیاد وجوهات چی ما گفتم که کشورهای همسایه ملوثه، خودی اوستایو ملوثه و از هر چهار طرف چونکه نفوس مکمه، آبادی مکمه، مو قربانی شده رئی هسته دیگه. مو قدر کباره اینجی باز کردی ما آبادی د افغانستان پرسان کرد. د افغانستان آبادی شم نفوس شم چنده. ما از روز اول دمی باورم که از 40% نفوس از مو زیاده د افغانستان. شما خبر دارین که تبالی حکومتای افغانستان تمام شد دروغ گفته، نفوس شماری رو پوٹ کرده. ما امو स्टेटमेंट की या मो स्टॅटिस्टिक्स की از خودی یونما د نیټ هم دبود امو آمار امور نشوه دادم که تو خو ای 28% تنا تبالی حضر نشوه داده و مو نقص سنی داره، نقص اسماعیلی داره. مو 40% نفوس افغانستان را مو بدون شک مو تشکیل میده و ما حیرانم که شما چرا بار از ما پرسانین که نفوس شما در افغانستان چنده؟ گفته که در افغانستان که مردم شماریشته که ما خبر باشم. ما گفتم شما در پاکستان تعداد گومیش را خبرین که در پاکستان چقدر گومیشه. این طور چطور میشه که شما گومیش را تعداد چی خبرین در پاکستان، ازرق انسان تعداد چی در افغانستان خبر نباشین. خلاصه یک دوردراز خنده کت دیگه. بعد از او بلی افغانستان که تو را گفتی، ما گفتم در افغانستان که است شما قدازده چی خوبی میتن. گفت والا افغانستان سیستم شو طرح که فی الحال اونجی
फ़िलहाल न देगा आज 100 चंद साल मशक्की हुकूमत है गोया मो खबरी कि वहाँ नफूस शी दा अकलियत अंदर नफूस शी कमा लेकिन बरसर इक़्तिदार ने साला उनारा ज इक़्तिदार दूर कदो कुश्तखुन में खाया वमो कुश्तखुन न में खाई अलबत्ता दबारे आज़मा क़त्वादा मनम कि मो हर ची की डेमोक्रासी जमहूरियत रा हर चकस की मो उंजी प्यादा कदा रफ्ती आज़रा फ़ायदा कदम हो रहा डेमोक्रासी द फ़ायदे आज़रा आज़रा बाइस्तेदाद मर्दुमा वही रमा इनाल कदश ममगम ये मारा बाजी द फर्द कोलिया मज़त यार रंग कर ये मारा गुफ्त की द दुनिया तुमर बगी बाइस्तेदाद तरीन कौम किया ما بدون يقول تعامل معكم कि बाइस्तेदाद तरीन मर्दुम दुनिया यहूदिया ये गुफ्त मोद अमेरिका द ऑस्ट्रेलिया चीज़ के आज़रगो हमदा वो कहता खबर इंतज़ार कम बुद दौलार तमाम रिपोर्ट से दरे कि आज़रगो चिस्कार बना बिसार कौम ज़ामत कश मर्दुम ताज़ा ताज़ा गिरफ्तार बद आज़रगो बंदे ख्वारी रफ्ता बदेगा खूब तमाम शिकारी मुकर द अमेरिका को ये गप नगी कि द अमेरिका च साज रहे हमो अच्छा रोज से खबर दरे यका यका मैं गप तुर बुगम द दुनिया अगर बाइस्तेदाद तरीन मर्दुम यहूदा अजू बात नौबत आज़रा आज़रा मर्दुम बिसार बाइस्तेदाद अलबत्ता आज़रा मौका दा नशदा आज़रा राइश गिरफ्तार शुदा हमेशा आज़रा कच्ची तासुब शुदा तबईज़ शुदा आज़रा नयश्ता की पेश बोरा और माँ अमितर की कच्चमो कौल मनम मोद अफगानिस्तान हर चकदर डेमोक्रासी रा प्यादा कदर रफ्ती आज़रा फ़ायदा बाल कदम हो रहा आज़रा तरक्की कदम हो रहा आज़रा पेशरफ्त कदम हो रहा आज़रा बाइस्तेदाद दफ्तरार खुंदी कदम हो रहा आज़रा बिसार कलो पोस्टा यानी सिमत हा जाएगा हाई मुहिम रहा खुंदी कदम हो रहा जमहूरियत के बड़े आज़रा फ़ायदा रहा नकल खुलासा मो कदर करी बिसार ज़्यादा नकल करी दबारे आज़रा का लोग अफजदी दबारे ईरान का लोग अफजदी या कभी वाज़े देगा माँ शमो कुटनू अजू की माँ ईरान रशिनाख्तो माँ ईरान का लोग पद ममाया माँ दबारे ईरान हर रंगा की नज़र दुरो मुराम डिस्कस करी दबारे तालीमी आज़रा डिस्कस करी कि आज़रा चंद फ़ीसद तालीम याफ्ता है माँ मकतुम आज़रा नस्ल 9% तालीम याफ्ता है यानी साल रदा नज़र क़बल 2005 दरो आज़रा के तक तुम 100% नस्ल 9% तालीम याफ्ता है मो अवल नस्ली अवलाता इज़मो दुयमना नस्ल कि दरो तालीम हासिल न हुआ मैं अवलाता इज़मो अमी नस्ल 100% तालीम याफ्ता है मो तकरीबन 1.5 घंटा कदे ज़्यादा मुगबज़दी मसाइल पाकिस्तान रम गबज़दी आज़रा पाकिस्तान देखा कसार ना मसाइल आज़रा अफ़गानिस्तान रम गबज़दी हालात अफ़गानिस्तान रम गबज़दी हालात पाकिस्तान रम गबज़दी ये 1.5 घंटा दरबार गिरफ्त ये अजीब गरीब में वहाँ हम और दबुद तश्त बिसार कलान और दबुद खबर अंदाज़ की तगारी मगर चीज़ खिल मगा अल्लाह शजात बाफ्ता शमा बख्शिश में कायम मैंने जी उतर में वहाँ और दबुद की 2005 माँ ना अक्स खबर दीदा बुदम ना नाम खबर बुदम ना उश कदा बुदम अलबत्ता ना नज़र खुद खूब बाजी खुरम दाज़र की गुफ्तम के अल्लाह यारदीम चिम सभी दिन नहीं एक चाय सौज़ मुखरी चरा मोस्त वाले भाई से नुमाइंदे आज़रा पेश नाम दे अगर चाज़र गो मोरा नुमाइंदा जोर करते पेश ना रही ना कदा लेकिन इना हम मोरा मो इस तरह कौम अगर चिनाम दे बादम सफ़ीर कौम खुफ्ता बशी वे जदी चिम गुशनगी निशान न दी नकला बिसार दिलचस्प بود वही आदम मर गुफ्त कि वो हजी पेश दबारे यार कौम की मालूमात करे हम तो जासूसाई को मालूमात करे हमनार की बाकायदा मो तनख्वाह में दी व बल्दी में दी चीज़ उना उनार मो किरा के दे कि उना बाय हो गया
بنا مور اول بده ازت چرنګ قوم او غو چرنګ قوم بلوچ چرنګ قوم امروز کی ما قدستو ملاقات کردم او رپورتای کی درباره حضرت تابالی پیش از ما بوده ای گبا استو بالکل قدزونا تضاد در مخالف شیا و ما امریکا را مشوره میدم باعث سفیر امریکا که از این بعد درباره هر کس کی معلومات مونه مستقیم قدزونا ملاقات کده یا گفته از ما کوټګیا ملاو شده معلومات کنه مثلا اوغو از ازره بچی ما از اوغو که پرسانی خالی بدگویی ازره منه ازره از اوغو بچی ما اگر درباره اوغو از اوغو ازره پرسان کنی هم بدگویی منه لحاظا قدر قوم قد خود چی ملاقات کده درباره خودن چی معلومات کنی و ما امروز قد تمامی اقوام بلوچستان ملاقات کردم و دیگرشم از تو بعد ما ٹیم دادم که تمام مذهبی گروه ها هم ملاقات دارم در خیال از باقی مذهبی گروه شیعه منش نبود تا جایی که ما دیاد میں دیگه یکونیم گنٹه رو ما گرفتی یک دفعه دو یخو بسیار قدر شما ما هر کس نیم ساعت وقت دادم شما جای سه گروپ را گرفتین ما گفتم خیره بخشش ما خواهیم دیگه ما خبر نبودی که تو نیم گنٹه وقت داری گفت نه از بس کی معلومات نو بود از بس کی دلچسب باید خود دلچسب گواز دی ما خود مم نفهمیدم که وقت چه رقم تیر شد دانی دروازه کی رسیدی ټیم خداحافظی امی مرتکم ته سر خطا کده از درگاه بور شد چنبا کی دت برای خداحافظی عاشورا کم منده بود دیگه یک دو ما منده بود خیال میاد سه ما منده بودم ترا دیات منه منده ای د انگلیسی مر گفت یک عاشورای پر امن نیم سال ما برشم خواهش منو ما پس تا خوردم من و تا غزی درون شدم مقدمی عاشورای زمو تا امریکا را باعث تشویشه مفتری ما نام ازو ای جی اگر دیگه پروگرام دیاد اومد بگم خدشم یا کمپاس دیاد اومد ای گفت ما تازه ملتان رفتم از اونجا خبر شدم که فلانی صاحب در بلوچستان آی جی می لگا و او بسیار سخت بندوبست کرده انشاءالله این دفعه عاشورای شما در خیریت تیر میشه خب روز عاشورا دوستا خبر شدی ملاقات از مرا ما گرچه قد کس نگفته بودم خب از عبدالله بادینی شنده دیار رقم شده بود ای باز دوستا مرا زنگ زد که ما شنیدم تو قد سفیر امریکا چند دیر پیش ملاقات کرده بودی ما وقت مری گفتم می ترگاب شده بود که عاشورا د خیر تیر میشه ما وقت مولا علی خوب امریکای دیگه سفیر امریکای مرا می تر گفته بود خواهش هم اظهار کرده بود که ما یک عاشورای پرامن امسال برای شما آرزو دارم مرا می تر گفته بود که نو آی جی کم ده ای که است بسیار سخت بندوبست کرده عاشورا بخیر د خیریت تیر میشه و امی آی جی باز تمامی تاجرا گروپا را د ملاک حال خاص اگر د یاد تاجرا باشه که اونجا ما بسیار د تو مترا گواز دادم چون که معلومات داشتم خود آی جی را مخاطب قرار داده گفتم که بایی ما از بسیار کلان آدم شنیدم که شما بسیار مصمم اراده کردین که عاشورا د خیریت تیر شنه خب یک قصه نقل بود بعد از عاشورا یادم قیامت باز مرا عبدالله بادینی टेलीफोन करत कि आपका दोस्त आपको याद कर रहा था ما خیال کردم امون چې دیگه خب اموتر آمیانه گبا کی مومگی مقت مونج دا کراچی دیگه عبدالله خو چې کویټه هم ده تو یاد مکد مقت خو سلام از مربوگی ما ایدا قد کلانه قوم قد بازیایشی کدوم حسن رضا چنگیزی برار ما گفتلالی یک کبه دا زین خوبی کر कि CIA امریکا تو رو ایگو فایده نمیده از تو کی فایده بار نکنه تو رو فایده نمیده بس یک کتاب مرا داد درباره CIA نوشته کرده بود گفتیر بخانو باز از این بعد اینا شاید خط زیاد ملاقات کنه یری بخانو ذهن خو تیار کرده بور کو که اونا
از تو زیاد فایده بال نکنه تو کوشش کو زنای کو فایده بال بدنی اگرچه تعلیم گفت نمیتنی تو وقص اکسپرت نی کی ونا است سال دیگه از عاشورا بعد یه آدم ما خلاصه عبدالله بادینی مار گفت ریاد من ما سلام از مار گفت نه امین جیا تو بیگا 5 بجه بیا باز ما می خدا بیا مرزا باجی خور خبر کردم که بوری عبدالله بادینی باز کوئی کرده ما باجی خور ازی خاطرم ما بردم قوما که ما در اسکول کی بودم در انگلیسی بله تمام زور بودم لیکن چون که بسیار سالا مو گپ نزدی زبان مو سپیکینگ سپید مو کما سپیکینگ پاور مو ضعیف کما باجی ما همیشه از طرف حکومت از طرف اداره خو محیط زیست در خارج مورمای انگلیسی شی بسیار زبردست است وزارتی مدخانه تمام روز یک دیگه خوب میشناسی از او تربیت شده یه چه صف و تنظیم یاردویمو دیگه بس هم نظر بدی وقت میرم از او خاطرم خط خوب بردم از خاطرم که اول او مرقد از نام لاو کردم دیگه البته اونا د باجی ما زیاد دلچسپی داشت که باجی ما متخصص محیط زیست بود یا ماحولیات اسپیشلیست ماحولیات بود باجی ما دیگه امریکا که است ماحولیات را زیاد توجه میده بس باجی ما یک لایق آدم بود خدا اور بیامرزه واقعا یک آدم خانده بود دمی مضمون خود خوب بسیار مهارت داشت متخصص بود واقعا دیگه اورم قد خوب بردم امسال یادم گفت که دیگه قسمه ملاقات ندارم البته اگر شما یگو حزب سیاسی داره نام شما رو بدین نام یگو نفر شما قدی پارتیای بلوچستان را کوئی کدام یک ملاقات قد از نامونی بس ما نامی تازه ایچ ڈی پی جوړ شده بود نامی ایچ ڈی پی را دادم جواد ایسار را بس ما را گفت که مبارک شنه که عاشورایشون بخیر تیر شد ما هم تشکری کردم تم سلامت باشی گفت یک گپ دیگه خوش مماد منگولا کستا دروغ نمگه همون چیزی که نقل درباره ازره کده تو درباره افغانستان ازره کویتا کده تو ما که معلومات کردم تشکر تمام راست گفته دی دروغ نگفته قد از من وقت مازی خاطرم قد راست گفتم که صبح از خاطر از ما اعتبار ازره پشت خراب نشده نه که تو از بعد بگی گم کو یا ازرگو خو خالی غټ میز دروغ مگه مازی خاطرم بس گفت که یک چیز ما ایرانم ما خدا پیش نه دفعه گفت قد ابدا گروپ کی قد اجدا گروپ ملاقات کردم قد اوغو قد بلوچ قد پنجابی حتی قد کریسچن قد احزاب تنظیمای سیاسی نه که احزاب سیاسی تنظیمای مذهبی دیگه هر کدام شی از دیست شمول عالم کرد که اینا ایت ترقی کده اینا د تمام دفترار اینا قبضه کده هر کس از شما گیله کد شکایت کد که اینا هر جای را قبضه کده مگر ما مطابق معلومات از تو بعد والا قدر کس که ملاقات کردم از پرسان کردم که ازرگو مثلا شما درو تانه میدین که ازرگو از خارج هم ده همی ازرگو ایگو خاص ملک اینا را برای تعلیم شی بودجه یا بجٹ میده نه اینا را با قول شما که شما شکایت بنین ایران اینا را قص کلو پیسه داده اینا اسکول جور کنه گفت نه اینا مطلب خودون چی گو چنده دارن اسکولا خودون چی تیار کردن خوب قدر اسکول تیار کردن گفت نه بود بس چی وجه ہے که مثلا این ملک بلوچ مگه ما 5% یا 7% تعلیم یافته دارم آذر مگه ما 100% تعلیم یافته دارم یا مثلا شما غور چیز کده شما بلوچ چیز کده چرا شما تعلیم شما کم که از دیست آذر خصنا لمن یعنی امی قصد دراز نقل کردم توقع نقما اهمترین گپ منش اینمیه که گفت پیشتر دفعه هر کس که هر چی نقل کرد درباره شما تمام شزگیر از شما شکایت کرد از ازرگو اینا رو بفهمین سنگ چوب قلوق مو از گاه مگه منا دشمن مویا بدی چیه بدی که مو خود مو هم دشمن خود خویه او برار دمی روزات چی حاله نه همیشه چی حاله همیشه پیشتر فقط چم نقل کردم که کیکڑا را مگه مو من یک برتن میندازی بس دغم شینی ونا کی
یک شمی خواهی خود خو نجات بیده دیگه از پایش کش منه قدمزی مرتکا که ما ملاقات کردیم میگفت ما از خاطر ما قطعیم دفعه ملاقات کردیم که یک طور شاباشی بدم پیشنه دفعه ما قدزی شرط زده بودم اینال دیا دمات ما گفتم اگر گبای ما دروغ برشد درباره آبادی نفوس یازره که ما 40% تو مرا د نیویورک ببر دمو واشنگتن ببر قرار دمو کلانترین چوک چهارراه مرا روی بروی تمام دنیا اعدام کو بگینی ازه دروغ گفته گفت نه یا خو ما دیگه زیاد د تفصیل نمورم البته گبای تو دروغ بر نشده و منگول دروغ نمگه منگول باید کی راستگوی باشه تو خوب کده که قد از ما راست گفتی ما دیگه ملاقات خو ما قد شما مگم قد از سفیر که زن بود قد از ما ملاقات کردم قد از 3 घंटा ملاقات کردم قد از کئی ملاقات کردم که وقتی که جان علی صاحب تازه وزیر شده بود او رو بعد نقل منم اینالی ما اینمی قص قنجقشم نقل کردم خداوند علم تمام شموره زندگی خوش بیدیا سلامتی بیدیا قد یک دیگه که بیش کردین دوکری نکین جنگ نکین یک دیگه خورا توهین نکین فटाफट کافر نگین فटाफट دشمنی آزره نگین دلیل بگین قد یک دیگه خطا کی دیگه جایی گپ مو برسا اگر زندگی بود دیگه قسم امزی ملاقاتای امریکا قنجقشم نقل منم تمام شما سلامت باشین